علی الله علی مولا علی یعنی رود همیشه در جریان علی یعنی نور مضاعف قرآن علی یعنی بوی معطر ایمان علی یعنی راه درست هر انسان علی یعنی امیر مومنان باورمه و یاورمه و تاج سرمه سرورمه و رهبرمه و شاه کرمه اونی که قربونش میرمه نجفش بهترین حرمه نجفش بهترین حرمه